امروز اومدی مامان سپرده دستم اصول بازار رو یادت بدم. حواست باشه خوب یاد بگیر با دقت. سلام علیکم. سلام، خیلی خوش آمدید. آقای شراب قهوه‌ای بیرون چه قیمته؟ ناقابل تو همین کاره 1,280 قیمتش. بله. یه لحظه الان چک میکنم. خب ببین رنگ بندیش کامله. اخشون پول چه نیچون رولا چنه رولا بانک خوره توی چه کنی چون داخل پرو کرکیری تو پورا میلت خود کرکی مکل با همه بیا بده بنارم کل پرو رده بیاد کل پرو رده بیاد رو بده بنارم درد و نفرین